السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اینجا مسجدی خندق است. این مسجد زیبا و قشنگی را که میبینین به نام این مسجدی خندق مشهور است. در منطقه خندق قرار داره. خندق در فاصله نزدیک به مسجد نبوی صلی الله علیه وسلم قرار داره و اینجا یکی از غزوات مشهور رسول الله صلی الله علیه وسلم به نام غزوه خندق و یا هم غزوه احزاب به وقوع پیوسته. به این غزوه در سال 5 هجرت بود. مشرکین از مکه قصد مدینه کردند و یک جیش و لشکر بسیار بزرگی را به دامنه تقریبا 10,000 نفر تشکیل دادند و قصد و ارادهشان این بود که مسلمان ها را کاملا نیست و نابود کنند. دیگر مسلمان از غم مسلمان ها خود را بیخی خلاص کنند. رسول الله صلی الله علیه وسلم وقتی که از پروگرام از اینها اطلاع یافتند، صحابه کرام مشوره طلب کردند که لشکری بزرگی می آید و در مقابل این لشکر ما چی کرده می توانیم، چطور دفاع کنیم و چطور مقابله و مبارزه کنیم علیه از اینها. صحابه کرام هر یکی مشوره دادن. در جمله سلمان فارسی، یکی از بزرگان صحابه، آدمی با خبرت و منطقه فارس، اونجا هم جنگ ها را دیده بود و مردم فارس در او زمان مردم اهل خبرت بودن، خصوصا در جنگ ها بسیار چیزها را می دانستن، امور جنگی را. برشان مشوره داد که اینمی مسیری که راه با آسانی داخل مدینه میشه، همین مسیر خندق کنده شود، یعنی نتوانند که با آسانی داخل مدینه شوند. و اطراف مدینه دو طرفش حره ها یاد میشد، به نام حره، یعنی سنگلاخ های خطرناکی بود که بالای از او یک لشکر نمیتونست که راه بره و داخل مدینه شود. فقط این راهی که به راه ورودی است به مدینه، اینجا خندق کنده شود، دیگه مدینه متو محفوظ میمانه از شر از اینها و ما بالمقابل از اینها استاد میشیم. اگر کسی توان داشت که از خندق عبور کنه، همراه از او مبارزه میکنیم و شاید مردم کمی بتوانند که عبور کنه. مشرکین آمدن بالمقابل پشتی سری مسجد، اینجا خندق بود و ماورای خندق، پشتی خندق، همونجا لشکری خود پایین کردن 10,000 نفر و مسلمان ها در این طرفی مسجد، در جای مسجد و اطراف مسجد اینجاها پایگاه خود زدن و همینجا گروه ها تقسیم شدن و اینجا قرار داشتن. وقتی که مشرکین آمدن دیدن حالت، اونها هم در تعجب شدن، فهمیدن که این کاری عرب نیست، یعنی عرب به این خندق و به این قسم تکتیکی جنگی اونها آگاهی نداشتن. خب المهم پشت خندق قرار گرفتن، دیگر توانی از این نداشتن که از خندق عبور کنن. مدتی تقریبا 1 ماه اینجا سپری کردن و بعد از 1 ماه الله تعالی باد نهایت تند و تیز بالا از اینها مسلط کرد که خیمه های از اینها را از بین برد و در دلشان الله تعالی ترس و رعب و خوف انداخت. مجبور شدن، پروگرام گرفتن که باید ساحه را بدون جنگ ترک کنن. در این مدت 1 ماه زیاد کوشش ها کردن که از خندق عبور کنن. گفتمش از جمله عمرو بن ود یکی از قهرمانای مشهور مشرکین بود. از خندق عبور کرد و حضرت علی رضی الله عنه در مقابلش مبارزه کرد و او را از بین برد. فقط مبارزه های شخصی بین افراد قرار گرفت، اما جنگ عمومی نشد و الله تعالی اینها را خوار و ذلیل کرد و پس رفتن به طرف مکه و رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود بعد از این دیگر مشرکین بالای ما و شما حمله کردن نمیتوانند، دیگر ما بالای از اونها هجوم میکنیم، اونها نمیتوانند هجوم کنند. مختصر غزوه خندق و این هم مسجد خندق
خدمت شما عرض شد.